یا خدایا از هدایت در برویم باز کن، تازه گریه از درونی من برایت جام خون. تا بکی دنیا به دامی مکر خود گیرم کند، از حیاتی دادت افکار و دلگیرم کند. آنقدر افتیده ام در چاه عصیان و گناه، گویا دیگر نباشد بهر این شرمنده راه. هر قدر اجرای نافرموده ها کارم شده است، کار و باری داری فانی پشت من بارم شده است. این همه باری گران از دوش من یا رب بگیر، تا نگردم بر فریب و دام شیطانی اسیر. یک نظر سویم بکن بد خود ز من دور می شود، صبح و شامی زندگانی شعله نور می شود. 100 هزاران همچو اقبال راز عصیان دور کن، چشمی بینا در خطا را نابینا